عجیب‌ترین کشور آمریکای جنوبی. تا آخر این ویدیو با من باش و قبل از اینکه بریم بقیه این ویدیو رو ببینیم همین الان یه کامنت بذار برام بنویس که در مورد پاراگوئه چی میدونی. بهت قول میدم که تا آخر این ویدیو حداقل 10 تا چیز جدید در مورد این کشور یاد میگیری. خب اینجا مرز برزیل و پاراگوئه است. چقدر مرز ماشینی شلوغه. کسی جلوی ما نگرفته. ببینیم تا کجا میریم. الان روی پل دوسی هم فرندشیپ بریج که این دو تا کشور رو پاراگوئه و برزیل رو به هم وصل کرده. فقط این ویو رو داشته باشیم. این شهر مرزی پاراگوئه کلا معروفه برای خرید و اینا. همه از برزیل و آرژانتین میان اینجا، همه چیز رو از اونجا میخرن. اینجا هنوز از مرز رد نشدم. این دختر خانم‌ها اصلا تبلیغ میکنن. مثلا از چیزای الکترونیکی و آیفون اینجور چیزا گرفته تا دیدیم الان شراب و عطر و همه چی قیمتش اینجا تو این شهر مرزی ارزون‌تره. وارد پاراگوئه شدم. گفتم پاسپورتم رو بزن، قبول نکرد. گفت اگه این شهرش مرزی بمونی نمیزنم. عجیبه. شنیده بودم که اگه بخوای میزنن. اینجا یکم همینجوری همه میتونن برن و بیان. خیلی کنترل، یعنی خیلی که اصلا کنترل پاسپورتی نیست برای این شهر مرزی سیوداد دل este. اما اگه بری از اون شهر خارج شی و بعد دیگه وارد بقیه جاهای پاراگوئه بشی و بگیرنت، سخت در مشکل خواهی بود. الان توی شهر سیوداد دل este هستیم، به معنای شهر شرقی. اینجا شهر مرزی برزیل و آرژانتین هستش که از برزیل میشه به اینجا وارد شد. کلا پاراگوئه 7 میلیون جمعیت داره که اگه یه خط از شمال به جنوبش بکشی، کشور به دو قسمت شرقی و غربی تقسیم میشه که 90% این 70 میلیون تو قسمت شرقی زندگی میکنن. از کاپشن گوشه خیابون میفروشن تا بریم ببینیم دیگه چی. اینجا هم کلی کاپشن و لباس اینا گذاشتن. الان این کاپشن زمستونی کمتر از $15 قیمتشه. تا مغازه های اینجا، مغازه الکترونیک و چیزای موسیقی، گیتار و ارگ و اینجا وسط مغازه چه قلیونی هم میکشه. اسباب بازی فروشی، رو سفره فروشی، پتو فروشی، همه چیز اینجا هست. میدونستم شهر خریده ولی تو ذهنم این بود که حالا یه سری مغازه الکترونیک و مثلا همون جو جبل الطارق که زندگی میکردم، ولی اینجا مثل که خیلی دامنه چیزایی که میفروشن خیلی گسترده تره. مانکنه با حجاب. چیزی که خیلی پاراگوئه رو متمایز میکنه به بقیه جاهای آمریکای جنوبی اینه که زبون بومی اینجا که زبون گوارانی هست هنوز زبون رسمیه و همه گوارانی رو صحبت میکنن. خیلی گوارانی رو بهتر از اسپانیایی صحبت میکنن و در کنار اسپانیایی زبون رسمی کشوره. گوارانی به بومی های این منطقه آمریکای جنوبی میگن که قسمتی از برزیل میشه، پاراگوئه، بولیوی و آرژانتین. و این فرهنگ و زبون و کلا ریشه گوارانی توی پاراگوئه خیلی بیشتر از بقیه این کشورها موندگار شده. No. No. ¿Inglés? No. ¿Qué hablas? Iraniana. Irán. ¿Conoces Irán? Ah, sí. Hay guerra. No guerra. No. Ahora no. Líbano. Líbano sí. Irán no. میگم ایرانی هم ایران رو میشناسی، میگه همونجا که جنگه. من نمیدونم این جنگ ایران چیه که ما ندیدیم. از وقتی به دنیا آمدیم جنگی نبوده، ولی همه جای دنیا فکر میکنن تو ایران یه جنگی هست که البته بعد خودش تحصیل کرد گفت همون احتمالاً لبنان جنگه. You sell iPhone? iPhone. Yeah. یه آیفون قیمت کنیم ببینیم چنده. You have 16?
میگه آیفون 16 معمولی 128 گیگ $700. فکر کنم خوب میگه. نمیدونم شما میگیم آیفون چند تو کامنت رو بنویسین. قیمتش اصلا نیست. گفتم نگاه کن آیفون 16 پرو 1 ترابایت چقدره. Only Pro Max. پرو مکس how much 1 ترابایت $1535. پرو مکس 1 ترابایت به نظرم خوبه ولی هیچ آیدیایی ندارم که آیفون الان چنده. And only the drone how much؟ Only the drone. قیمت درونش ولی ارزون نبود. قیمتی که من خریدم درون خودم ارزون تر بود. اینجا مالیات نمیدن به خاطر همین. الان آره درون رو نه اشتباه گفتم. درون معمولیش $100 یعنی به جای $300 $200. Guess. Holland. No. Not Europe. Not Europe. Israel. No. But close. Close to Israel. Palestina, No. But good friend. Lebanon, No. But Jordan. good friend. Egypt or Jordan. No. You're very close. Really, I don't know. Iran. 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 Yes. You know Iran? Welcome, of course. Persa. Yes. What do you know about Iran? It's good. Very good. For us, very good. For you? For Paraguay? For us, for me, for You're from Paraguay? no, for Muslim, Oh, you're Muslim. of course. Where are you from? I'm from Brazil. Ah. Lebanese or? No, I'm not Brazilian. I'm Lebanese. But you're Muslim. I'm Muslim. Alhamdulillah. How come? How come? How? You were born Muslim. Because I like. You changed your religion. Gentle, of course. Oh wow, mashallah. But you're from Iguazu or? From Paraná, Iguaçu. What is your name? Marcelo. Marcelo. You need to change to Muhammad. Bem. چقدر جالبه این مارسلو اینجا کار میکنه تو پاراگوئه ولی برزیلی از همین شهر ایگواسو و مسلمون شده. چقدر جالب. دوستش ریشش لبنانیه ولی خودش برزیلیه. ¿Qué lengua? Persa. Persa. Sí. Aquí estamos en Paraguay, vamos a Persao. Say welcome to Paraguay. Aquí estamos en Paraguay, aquí es un shopping electrónico de todo. Hay de perfume, hay de electrónico. You are from Paraguay? ¿Cómo? You are from Paraguay? No, I'm from Lebanon. Ah, you're from Lebanon. Sí, soy libaneso. Yo soy Assalamu árabe, alaikum. Wa alaikum salam. كيف حالك? Alhamdulillah. I'm from Iran. ¿En serio? Yes. Mentira. So, many shopkeepers here are from Lebanon? ¿Cómo? A lot of people here from Lebanon? No, aquí Paraguay, todo, Paraguay, Sí? Paraguay. Ah, because this shop also Lebanon. No, aquí, ese aquí sí, Marcelo. ese aquí es de Siria. De Ah, Syria, really? sí. Who? Show me. Who is from Syria? 95% مردم پاراگوئه مستیزو هستن که یه میکسی از نژاد سفیدپوستایی که اکثرا ریشه اسپانیایی دارن و همین مردم گوارانی. به غیر از اون 1% افرو پاراگوئه هستن، پاراگوئه آفریقای تبار و 4% هم مهاجرایی که از حالا آسیا و اروپا و کشورهای دیگه اومدن اینجا. یکی از کشورهایی که خیلی هوموگن هست، یعنی مردمش همه یک نژاد و یک زبون و خیلی میکس و قاطی نشدن. حالا خیلی هم مثلا که دوربین دوست دارن اینجا که چقدر هم خوب. چقدر بامزه است اینا با تشتک نوشیدنیه بازی میکنن. چقدر باحال. نمیدونم چی بازی میکنن ولی جذاب. دعوت شدم به بازی ولی خب نمیدونم اصلا چه جوریه بازیش. انگلیسی همین بلد نیستن. سعی خودمون میکنم. دارم حدس میزنم بازیش چجوریه. Sí. ¿Cómo se llamas? Lama. Lama? Eu? Antônio. Antonio. Lama. Lama Paraguai? فقط میتونی تو مشکیا بری.
اگه مثلا من بیام اینجا میتونم بپرم اینجا بزنمش. اینجوری من فهمیدم. دور از انتظارم نبود که من باختم. انتونیو what do you think where I am from? You Paraguay. Paraguayo. And me? ¿Y vos? What do you think? ¿Qué? ¿Qué pensás donde yo my país? Estados Unidos. No. I show you picture of my country. Ucrania. Okay? Arabia. No. Fíjate cómo. Árabe. Arabia. No. Perta. Reta. Opel. Alemania. Bayern Munich, Munich. but no Alemania. Ese jugador. Ali Daei. Mejor futbolista. Sí, pero juega en Bayern Múnich. Yes, but ¿qué país? Sí, de aquel país de él. اینه که نمی‌شناسه. استاد رو دید رفت تو فکر. Irán. سی. Irán. فقط آقا تونست نجاتمون بده. Iraniana. سی. Irán. Irán. سی. Irán. ¿Conoces Irán? Irán. You know Iran? Irán. ایران سی؟ Irán. خب بریم $10 هم چنج کنیم ببینیم که با $10 توی سیوداد دل استر چی گیرمون میاد. قصدم اینه که تمام این $10 رو در شکم و خوردن سرمایه گذاری کنم. بسیار گرسنمه و خرید دیگه هم که نداریم دیگه، جا نداریم چیز دیگه ببریم. خب چینج کردم $10 شد 79,000 تا هر $1 تقریبا 8,000 پول اینجاست که خیلی پولاشون عجیبه. ببین چون خیلی صرف زیاد داره الان یه 50,000 تاییه. گوارانی هم میگن به پولشون. 50,000 تا این ور نوشته، بعد اون ور اینجوری 50,000شون نوشته که 50 حساب. یه 20,000ی خانوما رو بعدم ببینیم کی هستن. یه 2,000ی و یه این 20,000ی ببخشید. تا من این پول یاد بگیرم یه روز تموم میشه. یه 50,000 یه 20,000 دو تا 2,000 و یه 5,000 بهمون داد. بریم ببینیم با این چیکار میتونیم بکنیم. پاراگوئه جزو تنها دو کشوریه توی آمریکای جنوبی که دسترسی به دریا و اقیانوس ندارن. بولیوی اون یکیشه که در طی تاریخ یه زمانی پاراگوئه تنها کشور بود. خب برنامه‌ام به هم ریخت. همین اول بسم الله $3 رو مجبور شدم خرج موتور کنم. بریم به یه جای خیلی خاص تو این شهر که اونجا رفتیم بهتون میگم. با خوان به توافق رسیدیم که با $3 منو بیار اینجا و یه چرخی تو شهر بزنیم و برگردیم. اینجا ایتو ترس فرونتراس اسمشه. ایتو ترس فرونتراس جایی که 3 مرز آرژانتین و برزیل و پاراگوئه به هم میخورن. بغل این رودخونه که یه نشان خیلی سمبولیک هم اینجا هست. بریم از نزدیک ببینیم، عکس یادگاری بگیریم، بعد بریم یه چیزی بخوریم. یه نکته خیلی جالب دیگه در مورد پاراگوئه اینه که 100% برقش رو از نیروی آبی تامین میکنه و یک سد خیلی بزرگی توی این منطقه هستش که توسط پاراگوئه و برزیل درست شده، سد ایتایپو که یکی از بزرگترین تولید کننده های نیروی آبی توی دنیاست و کلی از این انرژی رو هم صادر میکنن به کشورهای دیگه. خب این جاییه که این سه تا کشور به هم وصل میشن. این سمت آرژانتین رو داریم، برزیل و پشت دوربین پاراگوئه. Just normal
Okay. My English is very bad. it's good. I'm from Iran. Iran? Iran. Iran, boludo, Iran. Hello, Iraq. Ah, ¿en serio? Here too, Iraq. Yes. Ah, qué bien. You know Iran. I just know the name. You are from Ciudad del Este. Yes. Do you go often to Brazil Yes. and Argentina? Yes. Nice. But you come here for the first time? Yeah. Cool. What is the most beautiful thing in Paraguay to see? In Paraguay. We don't have like much stuff to watch. I've heard the people are very nice. Yes. Is it in Guarani you say Maena? Maena. Maena. Maena? Sí. You speak good Guarani, no? So. It's too much difficult for me. Really? Guarani, yeah. Yeah. توی زبون گوارانی یه کلمه دارن ماینا که از اون کلمه هایی که تو زبونشون اینجا تو هر جمله هر جا کم بیاری اون کلمه رو بندازی اوکی میشه. یعنی هر جایی که نمیدونستی چی بگی یا ماینا بگی همه چی حله. You can say every time, no? If you don't know what to say. Maena means everything, no? Cool. Thank you, girls. Thank you. What is the name of your channel? پاراگوئه یکی از بزرگترین صادرکننده های سویا تو دنیا هست و همچنین گوشت گاو، 8مین صادرکننده گوشت گاو تو دنیاست و همچنین استویا هم یه چیزی که اینجا خیلی تولید و صادر میشه. برای اینکه به این نقطه 3 مرز بیایم بعد از شهر سیوداد دل este خارج میشدیم. اینجا اسمش فرانکوه فکر کنم. اینجا اسمش مرکز خرید آرناست. من هرچی میگم یه جا میخوام برم یه مارکت طوری باشه غذا امتحان کنم هی میگن که مارکت نداریم. من فرستادن اینجا که پر رستوران و ایناست. مگه میشه نداشته باشه؟ خیلی تلاش کردم ولی اینترنت ندارم اینجا. بدون اینترنت موفق نشدم. ببینیم حالا اینجا چی گیرمون میاد. خب چیپا داره. چیپا امتحان کنیم. چیپا همون نون پنیریه ولی امتحان کنیم ببینیم اینجا با برزیل چه فرقی داره. چون نون پنیریه همون پاده کیجویی که تو برزیل هستم اونجا داره. حالا نمیدونم فرقش چیه. 5000 تا 70-80 سنت نداشت. تموم شده بود. ببینیم دیگه چی هست. 70% زمین ها و املاک پاراگوئه دست 1% جامعه است. یه نکته جالب دیگه هم در مورد پاراگوئه که لندلاکه، یعنی دسترسی به دریا و اقیانوس نداره، اینه که جزو کشورهایی که اینجوری هستن تو دنیا بزرگترین نیروی دریایی رو پاراگوئه داره که توی رودها و رودخونه‌هاش از کشور حفاظت میکنن. امتناع کردم از اینکه پاستای ایتالیایی هم نمیدونم از این قرتی بازی ها فسفود و اینا بخورم. بریم تا من یه چیز پاراگوئه اینجا پیدا نکنم ول نمیکنم. گفتم بابا من یه جا ببر که خودت غذا میخوری. میگی من همش خونه غذا میخورم. من ولی پارک خیلی محلی. ببینیم اولیه که چیزی نداشت. حالا میگه ما هم غذا نداریم. شاید هم بهتره که اینجا غذا نداشت. همون مکدونالد باید بخوام. کاش هم پاستا خوشمزه رو حداقل می‌خورد. آقا من میخوام بریزو بپاش کنم. خوان نمیذاره ها. میخوام $10 خرج کنم. پاراگوئه کشوری که پول نمیشه خرج کرد. ما رو آورد اینجا. قیافش میکنه که همون چیزی که واسه که ما میخوام بریم غذا. Hola, ¿qué tal? Bien. Bien. Gracias. ¿Tiene comida? Sí, hay comida. ¿Comida paraguayana? ¿Para llevar? Sopa paraguaya. Sopa paraguaya. ¿Tiene? Sopa paraguaya. Acá a la vuelta. Acá a la vuelta. ¿No es español? No. Yo iraniana. Iraniana, mira, soy iraniana. ¿Conoces Irán? Sí, ese es mi negocio, hay otro. ¿Qué vienes? ¿Tú Paraguay? Sí, Paraguay. Qué lindo ese. ¿Tu nombre? David. David? David, mi nombre. David با نمکه. من آورد. Aquí? Hola. خب داوید گفت بیا ببرمت. میدونم کجا میخوای بریم. ما دنبال داوید بودیم از صبح خودمون نمیدونستیم.
خدا داویدو به بر ما رسوند. Aquí? Sí. Okay. Gracias. Hola. Oh, ustedes son más paraguayas. Iraniana. میگه براتون مشتری ایرانی آوردم تحویل بگیریم. Hola. ¿Tiene sopa paraguaya? Which one? This is sopa paraguaya? Ah, ¿cuánto cuesta? 3,000. Okay. ¿Chipa tiene? ¿Chipa? ¿Cuánto cuesta? 3,000. Okay. Otra más paraguaya. Y empanada. ¿Empanada? Ese milanesa montongo. ¿Cuánto? 5,000. ¿Tiene terera? Terera. ¿Terere? No? Okay. Uno. What is this? Empanada pollo. Empanada pollo and خب به این میگن سوپ پاراگویا. مثل سوپ پاراگویی ولی سوپ نیست. اینه که میبینین که اصلا نمیدونم چیه ولی میدونم خیلی پاراگوییه. چیپا هم داره، یه امپانادای پاراگویی هم داره. بگیریم بزنیم ببینیم چه جوریه. اوکی. ندا para beber. تعارفیه رانندم. شد 12,000. Gracias. داوید از ما راضی باش. Bien? Bien. Gracias. David. Hola. ¿Dónde puedo beber tereré? Tereré, ¿vos querés? Sí. Tereré, tereré vamos a tomar la plaza, uy, tereré, voltea. De esquina. Acá, una cuarterón. Ahí vas a tomar tereré. Vamos a tomar tereré. Sí. Oh, mira. Oye, pues Mira, mira. hacemos una propaganda. ¿Qué nombre? Ese Milanes, ¿quieres uno? Ok. ¿Ok? Sí. ¿Pollo? Pollo. No, de carne. De carne. ¿Carne? Ok. Carne. ¿Quieres? ¿Qué momento vas a ver? ¿Cuánto cuestas? 5,000. 5,000, ok. 5,000. Eso es de ahí el tereré va a tomar ahí la esquina. Hay uno, ahí la otra. Él te va a llevar, ¿sabes? No entiendo. Va a llevar para vos ahí. para terere. اوکی اوکی. خب رانندمونم تعارف و شیکون راضی شد یه دونه از اینا با ما بزنه. میلانز دونه 5 تا. 2 تا شد 10 تا. Gracias. Gracias. ازش آدرس گرفتم بریم ترره بخوریم. بریم اونجا بهتون میگم ترره چی هست. ترره پیدا نمی‌کنیم. چجوری بهتون میگم ترره چیه؟ خدا من با امتحان کنم. یه پاراگو هست و یه تررهش. یعنی ترره نخوری پاراگو نمیدی. Tereré o yapón y después gọi gì? Tereré o yapón. Terere. No. Okay. یه خودم اینجا دارم ولی آبش تموم شده. خدایا. آقا یه ترره پیدا نکردیم. 3,000 تا 30,000 تا با هم طی کرده بودیم. 50 تا بهش میدم دیگه سهم ترره رو میدیم به راننده. Gracias. Aquí no terera. Puede ser también. ¿Sí? ¿Terera? Hola. ¿Tiene terera? ¿Cerveza lo que se me Aquí, ¿no? Ahí. Aquí. Ahí puedes encontrar. میگه که ترره رو صبح می نوشن. That's why. Hola. ¿Tiene terere?
ترره؟ همینجا دم این مارکت هم پر غذا فروشی بوده. هی بهش میگفتم بیا اینجا میگم چه دور شهر زدیم. Hola. ¿Tienes terere? Terere. Tereré. ¿Tienes? Tienes que preparar eso. Para beber. Sí, tienes que preparar. Tienes que te prepares. ¿Sí? Por favor. آقا باورم نمیشه ترره پیدا کرده. این برگ گیاه مته یربا هست که توی آمریکای جنوبی، توی برزیل، اوروگوئه، پاراگوئه، آرژانتین خیلی می نوشن. اما نکتهش اینه که توی پاراگوئه نوشیدنی رو با آب خنک و یخ می نوشن. معمولا مثل چایی با آب داغ درستش میکنن. دستش سرد نکنه بر ما درست کرد. Muchas gracias. Just drink. Oi, amor. Ah, você falou aquela hora, você perde. Conheces? Não conheço. ایران این تررم 5000 تا که نوش جونش. گراسیاس. به همین راحتی پولمون تمام شد. 2000 تامون که اینا میدم به این خانومه آبشو آب بقیه آبمو میگیرم و اینم از $10 ما. و اما شاید عجیب ترین چیز توی این کشور این باشه که دوئل با اسلحه برای برطرف کردن درگیری یا اختلاف از نظر قانونی همچنان ممکنه. جاتون خالیم. غذایی که خریدیم رو دارم میزنم. امپانادای پاراگوئی بزنیم. ایشالله که این غذای 50-60 سنتی من مریض نشم فرق داره. خیلی جذاب نیست. خیلی تازه نیست. چیپا نون پنیری پاراگوئی. سفته. خیلی تعریفی نداره. این ساعتی که من دنبال این غذا بودم دیر بود فکر میکنم. آخرای روز اینا همشون یکم مونده و خشک و اینان. برای همین ترره و اینا هم گیر نمیمد. یا هم که جای بدی رفتیم نمیدونم. این سنگه. سوپ پاراگوئه. فکر کردم کیک مثل شیرینیه ولی نه. ماهی توشه. یه چیز دریایی توشه. اصلا انتظارش نداشتم. اصلا نمی‌دونستم چجوری باید برگردم آرژانتین چون صبح دیرم بود و همجوری تیکه تیکه با تاکسی من دیدم اتوبوس داره نوشته آرژانتین وسط ترافیک من سوار کرد. پول نقدم نداشتم دلار گرفت و این الان ما رو صاف میبره خونه. خدا میدونه چقدر طول بکشه. توی کامنت ها برام بنویس که کدوم یک از این چیزایی که در مورد پاراگوئه یاد گرفتید جالب‌تر بود. کشوری که زیاد در موردش حرف زده نمیشه و زیر سایه کشورهای بزرگ اطرافش یه جورایی گم شده. بریم به ادامه سفر آمریکای جنوبی ادامه بدیم که هنوز کلی جای دیدنی در راهه. کانال منو سابسکرایب کن تا با هم دیگه آمریکای جنوبی رو کشف کنیم.